سلام خدمت شما همراهان همیشگی. با نام یاد خدا مثل همیشه آموزش رو شروع میکنیم. جلسه دوم از فصل اول کار با برنامه ها یه اسکن رو یاد گرفتیم. این جلسه قرار کار با برنامه انل چکر رو یاد بگیریم که خیلی ساده است. شما وقتی فایل آی پی لیستتون رو به دست آوردید کافیه در کنار فایل اگزه یا همون اپلیکیشن انل چکر قرار بدید و اسم فایلتون رو بهش بدید. اینجا سرعت اسکنش رو میخواد، ما میگیم 200 و تایم اوتش هم میگیم 10. منتظر میمونیم تا واسه چند تا آی پی پیدا کنه. من سرعت رو خیلی پایین گذاشتم، به نظر میتونستم خیلی بالاتر بذارم، خیلی هم بهتر باشه، ولی خب کار اصلیش اینه دیگه. شما بعد از پایان کار این تایم که تموم شد میتونید خیلی راحت آی پیاتون رو از داخل اینجا بردارید. فقط یک نکته رو یادتون نره که هر بار که این برنامه استارت بشه داخل این فایل متنی خالی میشه و مجدد ساخته میشه. به اشتباه اگر بعد پایان برنامه دستتون بخوره و برنامه رو دوباره باز کنید و این فایل رو تغییر اسم یا تغییر مکان نداده باشید، فایلتون ریست میشه و دوباره بعد پروسه اسکن رو انجام بدید. خب دوستان مرسی که این آموزش هم نگاه کردید. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.